سر قرارم تو کجایی؟ خیلی بیقرارم تو کجایی؟ از خودم سیر شدم، پیر شدی پیر شدم، پر از انتظارم تو کجایی؟ کجا گمت کردم نمیدونم، کجای دنیایی نمیدونم. همه میگن نیستیم، میگن رفتیم، یا این که اینجاییم نمیدونم. دل اگه دل بود که خونه تو میشد، دل اگه دل بود دیوونه تو میشد. دل دیگه دل نیست، دل دیگه دل نیست. کجا گمت کردم کجای دنیایی نمیدونم. هیچ کسی نمیدونه چجوری دل میره کلنجار با صبوری. لحظه های حسود حق منی نبود، من دلم حرم خواست بس دوری. یه کربلا میخوام بگو باشه، همراه رفیقم بگو باشه. میشه تو هم باشی با هم باشیم، تعبیر بشه رویام بگو باشه. دل اگه دل بود همین فردا میبردیش، دل اگه دل بود پایین پا میبردیش. دل دیگه دل نیست.